خیلی از دوستانی که با موبایلشون عکاسی میکنن یا ویدیو میگیرن، زمانی که میخوان عکس‌ها رو وارد کامپیوترشون بکنن با یه مشکلی مواجه میشن. عکس‌ها و ویدیوها به صورت اورجینال داخل کامپیوتر قرار نمیگیره و یه افت کیفیتی این وسط ایجاد میشه. خب این افت کیفیت میتونه به خاطر کانورت باشه که این وسط داره اتفاق میفته. اما روشی وجود داره که خیلی دقیق و تمیز میتونیم همون چیزی که عکاسی کردیم یا ویدیو گرفتیم و وارد کامپیوترمون بکنیم. هیچ فرقی نمیکنه ویندوز داشته باشیم یا مکینتاش. این ویدیو رو تا آخر همراه من باشید. دوستان سلام، به ویدیو خودتون خوش اومدید. من میثم خادمپور هستم. تو این ویدیو هم در رابطه با انتقال عکس از موبایل به کامپیوتر و همینطور برعکسش از کامپیوتر به موبایل براتون صحبت بکنم. اما این ویدیو در رابطه با گوشی‌های اپل هستش. خب دوستانی که دستگاه‌های اندروید دارن خیلی راحت میتونن این کارو انجام بدن. فقط کافیه که گوشی اندرویدشون رو یک کابلش وصل بکنن و بزنن به کامپیوتر و به همین راحتی تبدیل میشه به یه فلش. عکس‌ها رو میتونن جابجا کنن یا ویدیوها رو میتونن جابجا کنن. اما دوستانی که اپل دارن یا آیفون دارن، اینجوری بهتره بگم آیفون دارن، یه مقدار مشکل دارن که روش‌های مختلفی هم این وسط وجود داره، ولی این روش دقیق‌ترین و تمیزترین روشی هستش که میخوام بهتون بگم. اما قبل از اینکه کارمون رو شروع بکنیم باید بهتون بگم که به دو تا نرم افزار نیاز داریم. یکی روی در از گوشیمون، یکی هم روی کامپیوترمون. من میخوام از یک گوشی آیفون عکس‌ها و ویدیو رو انتقال بدم به یک لپتاپ ویندوزی که این وسط خب یه مقدار تناقض وجود داره دیگه. دو تا سیستم عامل کاملا متفاوت هستش. روی گوشی چه نرم افزاری باید داشته باشیم؟ بیاید با هم اینو ببینیم. شما فقط کافیه که نرم افزاری به نام داکیومنت رو این وسط برای خودتون دانلود بکنید. به صورت رایگان میتونید از داخل اپ استور این نرم افزار رو دانلود بکنید. البته نسخه پولی هم داره، ولی خب برای کار ما نیازی نیستش که حتما نسخه پولیش رو داشته باشیم. فقط کافیه که این اپ رو به صورت رایگان داشته باشیم. وقتی که واردش میشیم طبیعتا یک فضای کاربری داره که اصلا پیچیده نیستش، ولی اینجا میخوام اینو بهتون اشاره بکنم که اگه آخرین نسخه این اپلیکیشن رو داشته باشید، یک قسمتی وجود داره دقیقاً اینجا به اسم آیتیونز فایل. وقتی حالا با یک فولدر سبز رنگ هم داره به ما نشون میده، هر چیزی که اینجا قرار بگیره خیلی راحت میتونه انتقال پیدا بکنه به کامپیوترمون که حالا ویندوز هستش یا iOS هستش. اما نکته اینجاست که ما باید حتما نرم افزار آیتیونز هم داشته باشیم که خیلی راحت میتونید بیاید از داخل سایت خود کمپانی اپل این نرم افزار رو دانلود بکنید. این میشه پل ارتباطی بین موبایل و کامپیوتر شما و این اپلیکیشن هم میتونه در از کار جابجایی فایل رو برای شما انجام بده. الان چند تا مثال براتون میزنم. اول یه سری عکس از داخل موبایلمون انتقال میدیم به کامپیوتر و بعد میایم از داخل کامپیوتر یک سری عکس که حالا مثلا با دوربین DSLR یا هر چیزی میتونه باشه، فایل، عکس، ویدیو، اون انتقال میدیم به موبایلمون. خب چجوری من میتونم حالا عکسامو وارد این فضا بکنم؟ وارد گالریم شدم و میتونم یه چند تا عکس برای خودم انتخاب بکنم. مثلا میام، حالا یه مثال خیلی ساده میزنیم، میام یه دونه از این عکس‌ها رو برای خودم انتخاب میکنم. مثلا این عکس رو میخوام الان انتقال بدم به فضایی که میتونه حالا بعدش بره وارد کامپیوترم بشه. عکس رو انتخاب کردم. این پایین سمت چپ یه گزینه‌ای داریم که یعنی یه آیکونی هستش که دوستانی که اپل دارن باهاش آشنا هستن، شیر کردن هستش. روش ضربه میزنم، یه فضا برای من باز میشه که میگه که خب اینو میخوای توی شبکه‌های اجتماعی مثلا شیرش بکنی یا نه. با این کاری ندارم. میام پایینتر. زمانی که شما این اپلیکیشن رو نصب کرده باشید دقیقاً اینجا برای شما این اپلیکیشن آیکونش فعال شده. علی دقت کنید نمیشه save to documents. روش ضربه میزنم، میگه که این انتقال پیدا کرد به داکیومنت. میخوای ببینی کجا هستش؟ شو این فولدر رو میزنم و میره وارد یک فضایی میشه به اسم اینباکس. این کجا هستش؟ داخل خود اپ. من همه رو میبندم که یک بار دیگه به شما نمایش بدم. داکیومنت رو باز میکنم، ببینید این فضای اصلی ما هستش. اینباکس رو میزنم، وارد میشم و میبینید که عکس ما اینجا قرار گرفته. اما چجوری باید عکسمو ببرم توی قسمت آیتیونز قرار بدم که اونجا بتونم حالا انتقالش بدم به کامپیوتر؟ وارد اینباکس میشیم، سه نقطه بالا رو میزنیم، گزینه سلکت رو انتخاب میکنیم، عکس رو انتخاب میکنم. قسمت پایین اگه نگاه بکنید یه گزینه داریم به اسم move to، move به کجا، روش ضربه میزنم و بعد بهش میگم که خب حالا میتونی این عکس رو انتقال بدی به آیتیونز فایل و موو رو میزنم. عکس از اینجا حذف میشه، برمیگردیم عقب، میره در این بخش قرار میگیره. حالا این تعداد عکس ها میتونه 100 تا باشه، 200 تا باشه، هیچ فرقی نمیکنه. همه عکس ها خیلی سریع انتقال پیدا میکنه اینجا. از اینجا بعد دیگه بعد موبایلمون رو وصل بکنیم به کامپیوتر و اونجا بهتون نشون بدم. من موبایل رو با یک کابل وصل کردم به کامپیوتر و
الان شما دارید فضای آیتیونز کامپیوتر رو میبینید. روی نسخه ویندوز هم نصبش کردم. دقیقاً اینجا یه عکس گوشی آورده. اینجا هم این اطلاعات رو داره در اختیار من قرار میده. میگه که یک موبایل وصل هستش، آیفون 14 به اسم خودم تعریف کردم. روی این آیکون میزنم، وارد فضایی میشم که اطلاعات موبایل منو داره نشون میده. کاری با این ندارم. میایم در قسمت پایین اینجا یه گزینه‌ای هست به اسم فایل شیرینگ. روش ضربه میزنم و از داخل اپ هایی که اینجا هستش اپ داکیومنتس رو درس برای خودم انتخاب میکنم. وقتی که انتخاب بکنم داره یک فضایی به من نشون میده و یه عکسی هم داره به من نشون میده. این دقیقاً همون فولدری هستش که بهتون نشون دادم، یعنی عکس رو انتقال دادیم بهش. فقط کافیه که عکس رو انتخاب بکنم و بیام پایین. ببینید اسکرول کنید بیاید پایین، یه گزینه هست به اسم سیو رو میزنم و حالا ازم میخواد که اینو کجا ذخیره بکنم. مثلا بهش میگم در دسکتاپ و یه فولدرم اینجا حالا درست میکنم، وارد این فولدر میشم و وقتی فضا رو بهش معرفی کردم عکس رو انتقال داده، ولی انقدر سرعت بالا بوده ما چیزی متوجه نشدیم. دانو میزنم و بریم ببینیم که ذخیره کرده یا نه. بله، عکس ما اومده با همون کیفیت، با همون ساختاری که در گوشی من بود اینجا قرار گرفت. حالا شما این وسط میتونید 1000 تا 500 تا 100 تا هر چقدر که دلتون میخواد عکس‌ها رو جابجا بکنید. حالا می‌خوایم روش برعکسش رو با هم بریم، یعنی یه عکسی رو بیاریم اینجا قرار بدیم. خب همین فولدری که اینجا هستش، بذارید من یه عکس واردش بکنم. یه عکس اینجا میذارم، عکسی هم هستش که پسوندش ARW، یه عکسی که با دوربین دیجیتال عکاسی کردم. حالا میخوام ببرمش داخل موبایلم، از نرم افزار لایتروم موبایل استفاده کنم برای ادیت کردنش. ببینیم باید چیکار بکنیم. خب عکس اینجا گذاشتم، میرم داخل آیتیونز و باز میام در داکیومنت، عکس قبلیه. ببینید اینجا عکس قبلیه هستش، اسکرول میکنم میام پایین. حالا اینجا گزینه اد فایل رو میزنم و میگم که این عکس رو میخوام اوپن کنم در این فضا. ببینید اون بالا داره یه خطی رد میشه اگه دیده باشید و عکس اومد اینجا قرار گرفت. دان دیگه کاری با آیتونز در ویندوز ندارم. میایم داخل موبایلمون، میایم داخل موبایل، داکیومنت رو باز میکنیم، وارد آیتونز فایل میشیم و میبینیم که اون عکسی که انتقال دادیم اینجا هستش، ولی نمیتونه بخونتش چون نمیتونه فایل ARW رو تشخیص بده. خب این راه دیگه هم حالا وجود داره که بهتون میگم که چجوری میتونیم عکس‌ها رو به این شکل در بیاریم، یعنی عکس‌ها رو بعد یه کانورتی انجام بدیم و بعد انتقالش بدیم به موبایلمون. اما تو این فضا ما نمیتونیم از عکسمون استفاده بکنیم. چیکار باید بکنیم؟ باز سه نقطه بالا رو میزنیم، سلکت رو میزنیم، این دوتا عکس انتخاب میکنم، گزینه‌ای هست به اسم موو تو اون پایین، دقیقاً مثل همون روش قبلی میزنم و حالا این بار بهش میگم که اینو انتقال بده به این باکس. چرا این کار انجام دادم؟ چون زمانی که تو فضای آیتیونز فایل هستیم نمیتونیم عکس‌ها رو انتخاب کنیم و رو دستگاهمون ذخیره بکنیم. برمیگردم عقب، وارد این باکس میشیم، میبینیم که دوتا عکسمون اینجا هستش. حالا یه دونه عکس از قبل داشتیم که قبلا تو گوشی من بوده، من اینو پاکش میکنم، از همینجا میتونم دیلیتو بذارم. این عکسی هستش که به صورت فایل خام در اصل من وارد موبایلم کردم. بذارید یک عکس جی پگ هم جابجا بکنم که بهتون نشون بدم که فایل جی پگ رو چجوری باید ذخیره بکنیم و فایل هایی که این شکلی هستش رو چجوری باید ذخیره بکنیم. یه فایل جی پگ دیگه هم پیدا بکنم. الان دو تا عکس داریم، یه دونه جی پگ هستش، یه دونه فایل خام هستش. خب اول می‌خوایم جی پگ رو ذخیره بکنیم. سه نقطه رو میزنم، سه نقطه روبروی خود عکس رو میزنم. حالا به صورت گروهی هم میتونیم از این بالا این کارو انجام بدیم، فقط کافیه که همه رو انتخاب بکنیم. سه نقطه رو میزنم. اگه اینجا دقت بکنید یه گزینه‌ای داریم اینجا به اسم سیو تو فوتو. وقتی روش ضربه میزنم عکس رو میبره داخل گالری گوشیم ذخیره میکنه. اما یه عکس دیگه داشتیم که فایل را بود و موبایل ما نمیتونست بخونتش. این وسط ما نیاز به یک اپلیکیشن دیگه داریم که بتونیم این عکس رو حالا هم ادیتش بکنیم، هم ازش یه خروجی جی پگ بگیریم داخل گالریمون قرار بگیره. اپلیکیشنی هم که هستش و بهترین اپلیکیشنی هم که میتونیم عکسامون ادیت بکنیم لایتروم هستش که برای اینم یک پکیج آموزشی جدیدن درست کردم. اگه دوست داشتید میتونید همینجا کامنت بذارید، روش تهیه‌اش رو بهتون بگم. اگرم که خب بلد هستید که خیلی راحت میتونید ازش استفاده بکنید. ولی پکیج لایترومی درست کردم که 0 تا 100 و کسی درستش نکرده. تقریبا نزدیک به 15 روز من وقت گذاشتم برای این پکیج و بالای 3-4 سال ویدیو فقط برای این مجموعه آموزشی هستش. خب بگذاریم. سه نقطه رو میزنم. چیکار باید بکنیم حالا؟ سه نقطه رو میزنم، گزینه شیر رو میزنم و میام در
اپ ها میگردم اپ لایتروم رو پیدا میکنم، لایتروم، و بهش میگم که برو لایتروم رو لانچ کن. وقتی وارد فضای لایتروم بشیم میبینیم که این عکس اینجا قرار گرفته و به صورت یک فایل خام هستش و حالا من هر کاری میتونم روش انجام بدم. بذارید مثلا یه مقدار اکسپوژر رو افزایش بدیم، شادو ها رو هم افزایش بدیم، یه خورده کنتراست، هایلایت رو کم کنم، یه مقدار کنتراست بدم و به همین راحتی عکسی که با دوربین گرفته شده رو وارد لایتروم کردم و دارم ادیتام انجام میدم. از یه طرف اومدم عکسایی که داخل موبایلم بود و ریختم داخل کامپیوتر، عکسایی که تو کامپیوترم بود و ریختم داخل موبایل. به همین راحتی میتونیم اینجوری سینک داشته باشیم. اینم اپلیکیشن لایتروم هستش. اگه دوست دارید با این اپلیکیشن کار بکنید به صورت حرفه‌ای، گفتم بهتون یه پکیج آموزشی به اسم لایتروم پلاس هستش که میتونید تهیهش بکنید. اینم از این قسمت و همین، نکته دیگه ای نداره. امیدوارم که به درتون بخوره. فقط کافیه چند بار ویدیو رو ببینید دیگه. راحت میتونیم عکس‌ها رو از موبایل بریزیم داخل کامپیوتر، از داخل کامپیوتر میتونیم بریزیم در موبایل. خیلی مخلصیم. یه ویدیو دیگه هم اینجا براتون میذارم که پیشنهاد هستش، اگه دوست داشتید این ویدیو رو هم میتونید ببینید. و مثل همیشه گر نکوبی شیشه غم را به سنگ، 7 رنگش میشود 70 رنگ. دلتون شاد باشه و لبتون خندون. تا درودی دیگر، بدرود.